به نظرم اخوی است که باید از خود همی منکوه پرسان شود که تو اینمی را به اینمی باید پسر میتیم به نام فلانی، تو راضی هستی یا نه؟ باید یا به بینشان نشست صورت بگیره هم دیگر را صحیح بشناسن. بعد از او اگر موافقه جانبین بود باید اینمی شیرینیش به مو پسر بده، مشکل نیست. اگر رضایت نداشته باشه او تا دیگه آخر که اگر عروسی هم میکنن خوش و خندان نمی باشه. ما در رابطه با دادن ما سر خوردیم تخمین دو دوره امارت اسلامی قبلی یا بسیار تا اینم فعلا هم از او عروسی 35 سال تیر میشه، هنوز هم مشکلات از بینشان. او تا دیگه آرام نیستن، راضی از یکی دیگر نیستن. خب کار بد هم از دیگه که یک دختر راضی نمی باشه اگر میری در مقابل بد میتی خب از او راضی نیست. خب این ظلم است علیه او منکوه میشه. ما کوشش میکنیم از طریق ملایمام، از طریق مساجد ها که باید همین مشکل حل شود. تویانه میگیرن 4 لک افغانی 5 لک افغانی، یک جوان دمی شرایط کنونی از کجا کنه؟ مجبور است به کشورهای خارجی بره غرق شود. از آپارتمان ها شاهد عزیزیم که در ایران پاکستان خطا خوردن شهید شدن آمدن از خاطر نمی عروسی. مشکلات زیاد را جوان ها دیدن. اما مردم کوشش کنن بشینن در بین خودان مجالس ها را دایر کنن که اینمی مشکلات از بین ببرن. امیر به خوبی به خوشی. حالا ما شاهد از این هستیم که دیدیم تا 7 لک 8 لک ولور گفته. این خود ظلم است. یک قدم اگر 50,000 افغانی بگیم به سر چشه، مگه 10 لک 8 لک بگی مگه توان ما بالا نیست. دخترها رو دیدیم که در یک فامیل 7 تا 8 تا مجرد مانده، بچهای نما تا 5 تا 6 تا مجرد مانده. کل مشکلات اساسی سری نمیگه. پس